بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به آن بپردازیم. سوالاتی که در دست بنده قرار داره، اولین سوالش که میتونیم انشاءالله با توفیق الهی برنامه رو باش آغاز کنیم، این که برادر میفرمایند بعد از سلام علیکم، برای تجارت سفری داشتم به جده. چون وقت پیدا کردم تصمیم گرفتم عمره به جا بیارم، اما وقتی که به شهر خودم بازگشتم به هم گفتن که عمره باید از میقات شروع بشه و شما میبایستی برمیگشتید و از عمره میاردین از میقات و الان بایستی کفاره بدید. آیا این درست هست یا خیر؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. خب و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادرم که این سوالو فرمودین، میدونید که افرادی که قصد حج یا عمره دارند طبعا هنگام سفر اماکنی وجود داره که شرع یا رسول الله صلی الله علیه و آله اون رو معین فرمودن که انسان بدون احرام از اون مواقع نمیتونه تجاوز کنه یا بگیم حق نداره تجاوز کنه و اون به عنوان مواقیت یاد میشن، یعنی مکانهایی که انسان میبایستی از همونجا احرامش رو ببنده و خب اماکن برای هر منطقه رسول الله صلی الله علیه و آله به موازات اون منطقه یا به مواجهه اون منطقه به حرم اون مکان رو معین فرمودن، مانند یلملم برای یمن، ذات العرق برای اهل عراق و خراسان و به هر حال اماکن دیگه. فرمودن که هن لهن لمن ولمن اتى علیهن من غیرهن لمن كان يريد الحج او العمره او كما قال صلی الله علیه و سلم. این برای افرادی است که از این منطقه میان و یا کسانی که دیگری که از اینجا عبور میکنند و فرمودن که لمن کان یرید الحج او العمره، برای کسانی که نیت عبادت حج یا عمره داشته باشند. از این حدیث این برداشت میشه، مفهومش اینه که کسانی که حج یا عمره رو نیت ندارن پس مانی نداره که به هر حال از این اماکن تجاوز کنن، بگذرن بدون اینکه احرام بیارن و نیت نسک رو داشته باشن. پس کسانی که نیت نسک نداره، همچون برادرمون که فرمودند من سفر به عمره برای تجارت داشتم، اینها به جده برای تجارت داشتم، اینها خب بدون احرام رفتن، به هر حال از میقات گذشتن، خب مرتکب گناهی نشدن، چیزی بر آن مترتب نمیشه، اما به هر حال یه دفعه به هر حال فکرش رسیده که عمره به جا بیاره. خب این شخص همانند افرادی که در همون اماکن زندگی میکنن و ساکن اونجا هستند، این حساب هست براش که میتونه از همونجا از محل خودش احرام ببنده و به عمره یا حج رو به جا بیاره بدون که برگرده به میقات، زیرا که تصمیمی که الان گرفته یا انشاء این فعل در نظر خودش از زمانی بوده که محل سکونتش در به هر حال در سرزمین حرم بوده یا بعد از میقات بوده، نه قبل از میقات. در اینجاست که چون انشاء یعنی فکر احداث این فعل، یعنی این عبادت به ذهنش رسیده زمانی که در اونجا مکان داشته، پس میتونه از همون محل از همون مکان احرام ببنده و هیچ نیازی نیست که برگرده به میقات یا این که حالا فدیه بخواد مرتکب بشه، بگیم که جریمه میباسته پرداخت کنه یا گوسفندی رو سر ببره. نه، زیرا که چنانچه عرض شد خدمتتون، احداث همین فکر دخول در عبادت زمانی بوده که ایشون در همونجا
بودن در کمتر از سرزمین به هر حال میقات. اما کسانی که قبل از ورود به میقات هستن و نیت اینو پیدا کنن و داشته باشن، یعنی من و شمایی که الان از میقات دوریم، از اماکن دور هستیم، اگر قصد سفر زیارت بیت الله الحرام داشته باشیم، قصد تجارت با این داشته باشیم، خب طبیعی است که انسان نبایستی از میقات تجاوز کنه و نباید از اون بگذره و الا مرتکب حرام شده و در سرزمین حرم وارد شده بدون اینکه احرام رو بسته باشه، احرام رو آورده باشه. اینجاست که اگر چنین چیزی صورت بپذیره و کسی به هر حال تجاوز کنه، بگذره از میقات و نیت این عبادت رو داشته باشه، حالا دو راه داره، یا اینکه به هر حال ادامه میده راهشو و متحمل یک فدیه میشه، یک گوسفند میشه، کفاره میده، یا اینکه برمیگرده به میقات. اگر متحمل فدیه شد که همونجا یک گوسفندی رو در سرزمین حرم ذبح میکنه و گوشتش رو به فقرا میده و خودش حق نداره بخوره ازش، زیرا که یک جریمه هست براش. اما اگر برگرده به میقات و از میقات احرام ببنده، هیچ چیزی بر اون مترتب نشده و نخواهد شد. پس نسبت به برادرمون که ایشون رفتن برای سفر تجارت و از اونجا بعد از اینکه حالا فارغ شدن، چون وقت پیدا کردن به نظرشون میخواسته عمره به جا بیاره و از همونجا نیت انشاء این عبادت رو کرده، قبلا این نیت رو نداشته، یا حتی نیت هم داشته که اگر فراغت حاصل کردم ادامه برم این عبادت رو انجام بدم، مانعی نداره. پس عبادتش درست هست و صحیح هست، هیچ چیزی هم برحال لازمش نمیشه که هیچ جریمه‌ای بپردازه و انشاءالله که خداوند ازشون قبول بفرماید. وارد سوال بعدی میشیم که برادری فرمودن که اگر کسی که شرکت تولید لبنیات اینا داشته باشه یا راه اندازی کرده باشه و بیش از 70 رأس گاو شیردهی داشته باشه، آیا زکات اونها هم میبایستی بپردازه یا نه؟ از توضیحاتتون ممنون هم. میدونید که با این سوال که شما فرمودید شما یک تاجر هستید در تولید لبنیات و اینها، یک دامدار به حساب نمیایید. شما یک دامدار نیستید که حالا زکات دام رو بخواید بپردازید. شما در اصل یک تاجر هستین، لبنیات و مشتقات اون داره تولید میکنید و به فروش میرسونید و طبعا برای تولید اینها به حالا گاوهای شیرده اینها نیازمند هستین به عنوان حالا اصل مصدر که از اینها تولیدات رو افزایش بدین و در معرض فروش و به هر حال در دسترس مردم قرار بدین. خب شما به عنوان یک تاجر هستید، میدونید که اولا دامدار که زکاتشو میده باز یک شروط خاص خودشو داره. حیواناتی که طبعا اولا نظر تعداد مشخص باید باشن به هر حال در علم زکات و شریعت، که در چند تا گوسفند یک گوسفند در چند تا گاو یک گاو هست و شروطش اینه که این شما مصروف بر اینها صرفی نداشته باشین. اینها به هر حال به چراگاه و دام و مراتع عمومی میرن، از همونجا تغذیه میکنن و شما چیزی در این باره بر اونها صرفی ندارید، در صورتی که الان در کار شما برعکس غذاهای اونها و علوفه‌ای که به اونها میدید کاملا مرتب و کنترل شده هست و به هر حال شاید علوفه‌های خاصی رو بخرید و فراهم کنید. به هیچ عنوان شما اجازه نمیدید که از مراتع به هر حال عمومی استفاده کنه، هر چیزی رو بخواد بخوره. من مطمئن هستم که طبعا شما دارید در مکان خاصی اونها رو نگهداری میکنید، حتی شاید پزشکان معالجه‌ای داشته باشید براش فراهم کنید، افرادهای خاصی رو به هر حال براش گماشتید که ازشون مواظبت کنه و از این مسائل. پس شما به هیچ عنوان زکات دام بر عهده شما نیست و شما حالا هر چندم تعدادش زیاد باشه و حالا اگر تولید مثل هم داشته باشه و گاوهای نرم پیش بیاد که اون رو بفروشید، بازم در مسئله زکات پیش نمیاد براتون.
شما از قیمت اون طبعا در اون چیزی که دارید استفاده میکنید، یا جزء مصروفات خود همون دام هست به کار میره. پس شما میبایست زکات تجارت متحمل بشین، یعنی اینکه سال رو 12 ماه قمری رو حساب میکنید از زمان شروعتون و تأسیستون، که حالا هر مبلغی که داده از فواید اون، از برداشت اون چیزی که هست، بدون اینکه قیمت گاو رو به حساب بیارید، بدون اینکه اون چیزایی که شما فراهم کردین به هر حال اماکن خاصی که ازش نگهداری میشه یا زمین هایی که دارین، بدون اینکه اینها رو به حساب بیارین، چیه زکات اون چیزی که فراورده هایی که دارین به دست آوردین، اون چیزی که فروختین، اون چیزی حساب دارین و طلب دارین، همه اینها رو جمع میکنید و 2.5% رو حساب میکنید و به عنوان زکات میپردازین. اما اینکه شما بخواید حالا بگیم در 36 گوسفند یک رأس بدیم، نه، چنان چیزی نیست. چنانچه عرض شد این مربوط هست به زکاتی که زکات دام هست که شما در اون زمره قرار نمیگیرید و شامل حال شما نمیشه این زکات. اما زکاتی که هست همون زکات تجارتی هست، زیرا که شما دارید فروش می‌کنید. مقصود شما از این چیه؟ به دست آوردن مال هست، پول هست. فراورده ها رو در معرض فروش قرار میدید و پولشو، ثمن اون رو، قیمت اون رو چه کار میکنید؟ میگیرید. پس مقصود شما در اینجا چیه؟ به دست آوردن همون مال هست و سرمایه هست و پول هست و نه تولید مثل. سوال دوم، این بود سوال دوم. سوال سوم ما که بهش میپردازیم این که باز برادری میفرمایند اگر کسی در صحرا یا کوه عسل پیدا کنه و بخواد اون رو به هر حال به صورت کامل، یعنی قبل از که برداره با پشه و اینها، میخواد بیاره به چی؟ به منزل خودشون. بله، آیا این گناه داره یا مشکل شرعی نداره؟ نه، چه مشکل شرعی داره برادر من؟ شما رفتین در صحرا، حالا کوه باشه یا هر جای دیگه باشه، خب عسل پیدا کردین، حالا میدونید که کامل نشده، میبایستی زمان بگذره براش تا اینکه پر بشه و میترسین که به هر حال کسی دیگه سبقت بگیره از شما و اون رو برداره. اینجاست که شما میتونید حالا اگر روشی داشته باشید که اون پشه ها فرار نکنه و بتونه براتون کامل کنه، اون رو بردارید و بیارید به سر مزرعه خودتون، سر باغ خودتون یا سر منزل خودتون، هر جا که خودتون داشته باشین، اینها مانعی ایجاد نمیکنه. حیواناتی که حالا وحشی هستند، ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعضی میان برنامه مطلب رو انشالله دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن اینکه کسی بتونه عسل را از صحرا ببره به مناطقی یا شهر خودشون یا محل خاص خودش و بخواد از اونجا ازش نگهداری کنه، آیا گناه داره؟ عرض شد که گناهی نداره. ببینید، پرندگان هستند و حیوانات حلال گوشت وحشی هستند که شاید در صحرا، در کوه اینا باشن. هر کسی اینها مالکیت خاصی ندارن، کسی نمیتونه ادعا کنه که این مال منه و خب از اماکن عموم داره استفاده میکنه و صاحب خاصی هم نداره. هر کسی زودتر اون رو صید کرد مال اونه و همچنین به هر حال حالا عسل باشه در صحرا، در درخت، در کوه، در هر جای دیگه، بس ولو اینکه افرادهای قبل از شما هم یا قبل از این برادرمون اون رو دیده باشن و به هر حال اون رو در کمین باشن که چه زمان برسه براشون برن بردارن، اما ایشون رفتن و گرفتن، مانعی ایجاد نکرده و مانعی ایجاد نمیکنه و براش هیچ محدودی واقع نمیشه شرعاً. ایشون میتونن این رو بردارن ببرن منزل. همچنین هر حیوان
وحشی که اینو صید کرده باشن، هر پرنده‌ای که صید کرده باشه میتونه ببره خونه و منزل ازش نگهداری کنه، اون رو به هر حال بهش برسید، بهش ظلم نکنه. طبعا مانعی نداره و صحیح هست، هیچ احدی هم نمیتونه ادعا کنه. اما ببینید احیانا این شاید افرادی اون رو در مزرعه خودشون به عنوان کندو داشته باشن، ازش استفاده کنن. حالا شاید در کنار این به هر حال عسل‌های صحرایی اینا هم داشته باشن و اونها دارن ازش نگهداری میکنن. اینجا کسی نداره در سرزمین، در ملک، در مزرعه خاص فردی بخواد حالا بره و ادعا کنه که من عسل پیدا کردم میخواد اون رو برداره. خب طبعا این در ملک فرد وجود داره، اون فرد ازش نگهداری میکنه، اون فرد داره پاسبانیش میکنه، داره اون رو به فروش میرسونه مثلا. خب دیگه اینجا کسی حق نداره. یعنی که حتی اگر در بالای نخلی که در مزرعه کسی هست و کسی نقشی نداره در آوردن این پشه ها و این عسل در اون مزرعه خودش، حالا افرادی اگر بگیرن، در مذهب ابو حنیفه رحمه الله اینه که اونا حق ندارن برن از اونجا بازش کنن، از اونجا بگیرن یا بردارن و به هر حال زیرا که این تابع ملک یک فرد خاصی است و اون فرد حق داره که ادعای ملکیت کنه. هرچند که جمهور گفتن بازم ملک به حساب نمیاد در اینکه به هر حال در مزرعه کسی باشه، اما به هر حال وارد شدن در منطقه خاص افراد نیاز به اجازه داره، نیاز به کسب اذن داره. خب نباید انسان کار رو انجام بده که باعث خلاف و شقاق و جنگ و دعوا این مسائل بشه. پس بهتره که انسان در جاهای خاصی که وجود داره، اماکن خاصی که وجود داره، انسان سعی نکنه اون رو بره برد. اما در اماکن عام هیچ مشکلی نیست و هیچ موانعی هم وجود نداره و هر کس زودتر اون رو برداره ما خودش به حساب میاد، مانعی نداره. بله، سوال بعدی ما خانمی میپرسند آیا خانمی که برای بارداری از روش‌های جدید در نقل اسپرم شوهر به رحم استفاده میکنه آیا غسل بر او واجب میشه یا خیر؟ از رحمت و لطف الهی بر ما بندگان اینه که علم داره پیشرفت میکنه و موانعی که به هر حال در صد راه به هر حال نسل و کثرت نسل به وجود میاد داره کنار میزنه و مشکلاتش رو داره حل میکنه و در جوانب دیگر، در مسائل دیگر همچنین و راههای مختلفی در این باره کشف شده و پیدا شده که افرادهایی که مشکل بارداری پیدا میکنن، خانمایی که مشکل بارداری دارن، حالا چه از خودشون باشه چه از مرد باشه و مشکلات خاصی خودش داشته باشه، حالا زیر نظر پزشکان مختص و مطمئن و امین این کارها رو انجام میدن که حالا نطفه مرد رو به هر حال در خارج از رحم آماده میکنن و سپس در رحم قرار میدن و ازش نگهداری میکنن و بارور میشن و خب به هر حال رحمت الهی شامل میشه که به هر حال این مشکل برداشته بشه. حالا این راههای گوناگونی داره که از دیگران باشه، از شوهر باشه، در رحم اون زن باشه، در رحم کسی دیگه باشه و مسائل دیگر. اما اون چیزی که صحیح و درست هست و شریعت شاید بگیم که علما و مجتهدین ما این رو تایید کردن و بنا به هر حال طبق حالا نصوص که وجود داره منطبق دادن و اجازه اون رو دادن، همونه که انسان از مرد و زن خاصی، یعنی از زن و همسرش این عمل صورت بگیره، نه از کسان دیگه، نه رحم ایجار بشه، نه اینکه نطفه کسی دیگه باشه، بلکه نطفه خود شوهر باشه و در رحم خود اون زن این به کار ببره. حالا این جایز هست و صحیح هست. آیا سوال اینه که آیا غسل واجب میشه یا نه؟ نه، غسلی واجب نمیشه. غسل به هر حال زمانی هست که انسان یک مقاربت جنسی داشته باشه یا این که حالا احتلام به یک نحوی پیش اومده باشه، چه به حالت خواب
و چه در اثر فکر و چه در اثر حالا مشاهده کردن یه مسائل جنسی، افلام، اینا اگر این صورت باشه، حالا طبعا که انسان ارضا بشه طبعا غسل داره، اما به مجرد نقل حالا حیوانات منوی، نطفه، اینها به رحم و اون از طریق یک عملیات خاصی، این غسلی ایجاب نمیکنه و غسلی به وجود نمیاره، واجب نمیشه. مانند به هر حال حالا باز کردن دست، شکم، هر جای دیگر هست که عمل جراحی است که صورت میپذیره و نیاز به غسل نیست. غسل ملزمش طبعا اینه که انسان یک مقاربت داشته باشه و یا اینکه احتلام بشه. در این صورت این اتفاق هست که باید حتما چیکار بشه؟ غسل انجام بده و در غیر از این صورت نه. خب امیدوارم که جوابشو گرفته باشند این سوال کننده عزیز ما و محترممون. سوال بعدی ما که اگر خانمی ریزش مو داشته باشه و هر وقت دوش میگیره، خب به هر حال موهای زیادی ازش ریخته میشه، آیا حق داره هنگام غسل زدن به جای اینکه حالا موهاشو بشوره با دست تر اون رو بشوره و اون رو مس کنه، آیا این درست هست یا خیر؟ نه برادر من، نه خواهر من، چنین چیزی درست نیست. و اینکه ببینید کلمه غسل یا غسل همون شستن هست. غسل زدن اون عملی که به هر حال انسان انجام میده، یعنی که آب رو به بدنش از بالا از مو گرفته تا آخر به هر حال پاهاش، اون همه سراسر بدنش آب باستی فرا بگیره، این میشه غسل. اما اینکه دست ترسان بخواد بکشه هارموی سرش یا ریشش یا هر جای دیگه، این طبعا میشه مسح کردن با سین و ح جیمی، مسح کردن، نه شستن، نه غسل. این غسل به حساب نمیاد. در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم ام المؤمنین روایت میکنه، میفرمایند که رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی میخواستن غسل کنند، اول یک وضو میگرفتن، دست خودشون میشستن، خودشون میشستن، بعد یک وضو میگرفتن و بعد از اینکه وضو کامل میکردند آب میریختن روی سر مبارکشون و دستهاش رو در موهاش داخل میکرد، یعنی ریشه موهاش رو چیکار میکرد؟ خیس میکرد. یا بگیم که آب رو به ریشه موهاش رو میرسوند، یعنی که آب سعی میکرد آب به پوست سر برسه. یعنی پس هم بالای مو و هم ته مو میبایستی چی؟ آب فرا بگیره، آب برسه تا اینکه بگیم غسل درسته. این روش رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده. پس غسل کردن یعنی این که انسان از موهای سرش گرفته تا آخرین قسمت بدنش حتما میبایستی آب فرا بگیره، آب بره. لازم نیست، واجب نیست که انسان حتما شامپو بزنه. نه، کسی نگفته بگه شما ریزش مو دارید شاید در اثر شامپوست، شاید در اثر حالا تدلیک اضافی است. لازم نیست که به این صورت تدلیک بدید یا اینکه شامپو بزنید. نه، همون فرا گرفتن آب، اینکه شما مطمئن بشه آب اون فرا گرفته باشه، تموم شد. این جایز هست و این صریح و این صحیح هست. و پس واجب نیست که حتما شما صابون بزنید، حتما شما بخواید از شامپو استفاده کنید که حالا فکر کنید که آب همه بدنتون رو فرا گرفته باشه. نه، مانعی نداره که آب تنها باشه بدون شامپو و بدون صابون. اما اینکه شما بخواید دست خیستون رو که حالا خیس کردید بکشید به موهاتون و فکر کنید که غسل به جا اومده باشه، نه، چنین چیزی درست نیست و این صحیح نیست خواهر من. حالا اگر دارویی مصرف کرده باشین که طبق نظر پزشک به هر حال 24 ساعت نباید آب بهش برسه، به هر حال حالا واقع شد که شما غسل براتون واجب هست به عنوان مثال و نتونستید این کارو بکنید یا نتونستید بشورید، چون اعاده اون و دارو زدن اون شاید وقت ببره، شاید مصروفات خاصی داشته باشه مثلا، حالا شما میتونید تیمم کنید، مانعی نداره. خب یک ضرورت هست مثلا میگم. حالا اگر کریم هایی است که شما بشورید بعد میتونید باز استفاده کنید، خب این حله، میشورید و بعدم از یه بار دیگه چیه مصرف میکنید. اما اگر
به عنوان مثال این پزشک هست که باید اون داروها رو برای روتون قرار داده، به عنوان مثال میگم، یا به هر حال چیزای سوزن‌های بهتون تزریق شده که سفارش شده، به عنوان مثال 12 ساعت یا 24 ساعت آب بهش نرسه. خب حالا به هر حال این ضرورت هایی است که پیش اومده، بگیم شما به عنوان معذور شما میتونید اینجا چیکار کنید؟ خب از آب استفاده نکنید و تیمم کنید، اما سایر بدنتون رو حتما میبایستی بشورید، سایر بدنتون حتما میبایستی آب بهش برسه. اما کنی که نبایستی توصیه شده که آب نباید بهش برسه، حالا شما میتونید به عنوان عذر حساب کنید و به هر حال تیمم کنید برای مکمل اون غسلتون. این مانعی نداره خواهر من. اما این که شما کسی عادت کنه و فکر کنه که این روش درست هست و چون حالا فکر میکنه موهاش میریزه و این در سر آب است یا اینها، نه. چنانچه بازم عرض بکنم خدمتتون، شما میتونید حالا به هر حال تدلیک نداشته باشین، یعنی لازم نیست که حالا زیاد دست بکشید یا به هر حال به فشار بدین تا اینکه موهاتون بریزه، نه. اکتفا کنید به همون ریختن آب روی موهاتون کفایت میکنه ان شاء الله تعالی. امیدوارم که بازم جوابتون رو داده باشم خواهرم و استفاده برده باشید از جوابتون و مفهوم به هر حال که رسونده باشم براتون حداقلش. برمیگردیم به یک سوالی که باز از طرف برادری برای ما ارسال شده. میفرماید که آیا مرد حق داره از خانمش بخواد که نامه هایی که بین او و دوستانش رد و بدل شده به اون نشون بده و یا براش بخونه و اگر خانم موافقت نکنه و مرد ناراحت بشه و قهر کنه چطور است؟ بعضی موقع افراد فکر میکنن که حالا اگر اون مرد باشه و خانمش در حال مسائل بخواد بین خودش باشه دوستانش، دیگه اون حق نداره ظاهرا. این فکر غلطی است. البته ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه این مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم سوالی که مطرح شده بود که آیا مرد حق داره حالا در تلفن همسرش، در رسائلی که براش رسیده از طریق واتساپ، SMS یا مسائل دیگه، آیا اون اطلاع پیدا کنه؟ حق داره؟ آیا حق داره که ازش بخواد که نشونش بده؟ اگر زن موافقت نکنه آیا گناه داره یا نه؟ این سوالی بود که مطرح شده بود از جانب، فکر کنم از جانب یک خواهرمون، یک خواهری به هر حال که جواب این رو میخواستند. عرض شد که بعضی از مردان به هر حال فکر میکنن چون اینشون خانمشون هستن و زنشون هستند، این دیگه میبایستی تسلط بر هر چیزی داشته باشه و حق میده به خودش که در هر اموری از امور اونها چیکار کنه، دخالت کنه، در صورتی که چنین چیزی نیست و این رو شاید جزء وظایف خودش بدونه، جزء حق شرعی خودش رو بدونه که چنین چیزی نیست. ببینید زن و مرد که حالا این دو همسر هستن در مسائلی خب بر همدیگه حقوق دارن، درسته. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولكن وللرجال عليهن درجه. خداوند میفرماید که ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه. همچنان که اونها حقی دارن در قبال، یعنی مردان حق دارن در قبال زنانشون، همچنین زنانشون بر اونها هم حقی دارن، هرچند که حق مرد باز یک درجه بیشتره. در جای قرآن میفرماید که این به خاطر انفاقی است که داره و به خاطر مسئولیت هایی است که در قبال زنش، همسر در قبال زنش داره و بچه‌هاش، خب حق اضافی داره. و اما اینطور نیست که حالا در هر چیزی ایشون میبایستی، چون این خانم زنش به حساب میاد، در هر چیزیش او دخالت داشته باشه. فکر کنید که اگر اموالی از پدرش به ارث برده باشه، اون حق نداره ببخشه، حق نداره بخره، حق نداره بفروشه، زیرا که شاید او موافق نباشه، یا اینکه اجازه باید از شوهرش بگیره، یا اینکه در فضل و بخشش مالهای شخصی خودش حتما اون میبایستی اجازه بده، یا در همچنین که ایشون سوال فرموده بودن
در تلفناتشون حتما رمز نباید بذاره، میبایست اون اطلاع پیدا کنه چی براش میاد، چی کسی چیزی مینویسه، یا اینکه نامه‌هایی که براشون مینویسن حتما اطلاع کنه. نه خیر، این چیزایی است که جزء حقوق شخصی یک فرد به حساب میاد. شما حق ندارید، شوهر حق نداره حتما بر اون علم پیدا کنه و اینکه بدون چه خبر هست و چی نوشتن. تا زمانی که هر چیزی بر حسن ظن هست به فضل الله تعالی و هیچ چیزی مشاهده نشده که حالا اون شک کنه بگم که داره این کارها رو میکنه، خب اون حق نداره دخالت کنه در این مسائل. شما زن حقی که بر زن داره اینه که ازش اطاعت کنه، مثلا در امور حالا خانواده و همسرداری، و اینکه بچه ها رو خوب تربیت کنه، اینکه بدون اجازه ایشون کسی وارد منزل نکنه، یا اینکه ایشون در جریان باشن چه کسی نمیان و به هر حال احترامش رو به جا بیاره، فرزندانش رو درست تربیت کنه. این حقوقی است که حالا زن داره، وظایفی است که زن بر عهده داره نسبت به حقوق مرد، و همچنین ایشون زن هم حقهایی بر مرد داره که مرد درست باش رفتار کنه، به هر حال مصروفات رو به نحو احسن طبق عادت بپردازه و در کنارشون باشه و بدخلقی نکنه از این مسائل. اما اون چیزایی که مسائل شخصی هست دیگه شما کسی حق نداره، مرد حق نداره دخالت کنه، مرد حق نداره اون رو جزء وظایف به هر حال شرعی خودشو، حق شرعی خودشو بدونه که حتما میبایستی حالا چک کنه ببینم تلفنش چی داره براش مینویسند و کی براش مینویسه و خودش چی جواب میده و از این مسائل. نه خیلی ایشون حق ندارن. حالا اگر ناراحت شدن هم طبعا این ناراحتیش بر اساس حالا باطل است و ظن و گمان غلط خودشون، و اینطور نیست که شما گناه کرده باشید، شما هیچ به هر حال کم نگذاشتین براشون و مقصر به حساب نمیاد در قبال حق ایشون. شما به هر حال مقصر نیستین که حالا ایشون قهر کردن یا ناراحت شدن. حالا برمیگردیم این که اگر شما بخواید که زندگیتون به هر حال تلخ نشه و یه چیزی است که نامه است که زیاد اسراری هم نداره و مشکلی هم پیش نمیاره به نظرتون، و حالا نشونش بدین تا اینکه رفع ابهام بشه براش، رفع سوء ظن بشه براش، خب در اینجا دیگه مصلحتش شاید این بهتر باشه که بدار اطلاع پیدا کنه، معنی نداره در اینجا البته. اما اینکه هر نامه‌ای که برای شما میاد اون بخواد اطلاع پیدا کنه و هر اخباری بخواد اون اول بخونه بعد شما، این حق رو نداره و این ادعایی است که زیادی از حق هست و شما حق دارید ممانعت به خرج بدید، حق دارید بهش ندید. حالا ناراحت هم که بشه گناهی بر شما به حساب نمیاد، این مقصر خودش هست که به هر حال بیشتر از اون چیزی که شریعت بهش داده اجازه داره چیکار میکنه، توقع داره و به هر حال طلب داره میکنه. بله انشالله که همه چیز بر اساس خوشی و خوبی باشه. برادر میفرماید که دانشجو هستم که شبها تا دیر وقت مشغول خوندن و مطالعه و بحث و نوشتن اینها هستم و متاسفانه خیلی از اوقات ها نماز صبحم میگه که دیر میشه و بعد از وقت میخونم. چیکار کنم؟ آیا این قبول هست یا نیست؟ ببینید من از قسمت آخر سوالتون شروع میکنم و آنکه فرمودید این طاعتی که به هر حال انجام میدید قبول هست یا قبول نیست. ببینید قبولی طاعات برمیگرده به الله متعال. کسی نمیتونه بگی که این عبادتی که حالا فلان شخص انجام داده مقبول واقع شده و یا اینکه مردود شده یا اینکه قبول نیست از این مسائل. نه، این برمیگرده به خداوند عزوجل. اما ما حسن ظن داریم که مکلف بندگان به هر حال هر کسی به اندازه استطاعت خودش عبادت رو طبعا بنا به شروط و اسبابی که در وجود داره براش با رعایت این مسائل به جا آورده. این حسن ظن وجود داره الحمدلله و ما
قلبا بر این هستیم که قبول شده و خداوند عزوجل این رو قبول فرموده و قبول خواهد فرمود بدون شک، زیرا که عبادتی که درش اخلاص باشه و طبق شروط بجا بیاد شاید این عبادت من و شما به اون نحوی که سزاوار خداوندیش باشه ما اون رو بخوایم بندگی رو بجا آورده باشیم، درست این نیست، اما لطف و رحمتشون شامل حال بندگان خواهد شد و اون رو انشاءالله خواهند پذیرفت. و در ظاهر هر عبادتی که شروط رو نداشته باشه و شروطش رو بجا نیاد و اسبابش فراهم نشده باشه، طبیعی است که بگیم این در ظاهر این عبادت قبول نیست و میبایستی با شروط، با برآورده شدن تمام شروطش چیه عبادت انجام بشه تا بگیم به درجه قبول برسه. اما اینکه انسان قطعی بخواد حکم کنه که این نزد خداوند مرفوض هست مثلا، چنون چیزی نمیشه گفت برادر من. اما نمازی که شما فرمودید که حالا بعد از وقت میخونید آیا این قبول هست یا قبول نیست، ببین عبادت در اصل که وقت دار هست میبایستی در وقت خودش ادا بشه. ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نمازها وقت دار هست که برای شما مسلمان نوشته شده و میبایستی در وقت خودش ادا بشه و اگر در خارج از وقت بشه طبعا خیرات و مصالح زیادی از فرد فوت شده. اینجاست که سزاوار هست که انسان حریص باشه و لازم هست که تمام وسایل رو به کار ببره تا اینکه چیکار کنه، بتونه در وقت عبادتش رو ادا کنه. حال اگر بنا به عذر شرعی که وجود داره، چون انسان هست به هر حال معذور بعضی موقع میشه و نمیتونه عبادتش رو در وقت خودش در زمان خودش بنا به عللی نخونه، خواب میفته، فراموشی بهش دست میده، گیر میفته و مسائل دیگه. خب در اینجا بگیم که قضا وجود داره و میبایستی بجا بیاره در خارج وقت خودش. معذرت میخوام، اینجاست که خب عذر شرعی هست و خداوند به لطف و کرمش طبعا خواهد پذیرفت. خواب هم یک عذر هست و افرادهایی که بنا به هر حال با خواب عبادتی رو به تأخیر میاندازن، حالا این که یا این که این فرد بنا به علتی همچنان که برادرمان اشاره کردن وجود حالا درس و مطالعه و تحقیق و بررسی و اینها، شب بیداری کردن و خوابش افتاده. خب ایشون میبایستی برگردن به خودشون وقتشون تنظیم کنن تا وقت خوابش به هر حال بیشتر بشه و بتونه صبح درست بلند بشه. معذرت میخوام. پس لازمه که ایشون به خودشون بیان و وقتشون درست تنظیم کنن تا اینکه این عبادت ازش فوت نشه، زیرا که معامله حیات دنیا با آخرت درست نیست. آخه این نماز یک واجب دینی و شرعی است که نتیجهش انسان رو بعد خواهد دید و اون چیزی که من و شما داریم در حال یک مسئله دنیوی است، پس این تبادلش شاید معقول نباشه. اینجاست که من و شما میبایستی، برادر من، شما میبایستی خوابتون رو درست تنظیم کنید و وسایل‌های بیدار کننده باز در کنار خودتون قرار بدین تا شما به هر حال بتونید در وقت نماز بخونید و این لازم هست و این واجب هست. حالا اگر تمام این وسایل را به کار بردین و بازم نتونستین بلند شدید، امیدوارم که خداوند عفو شامل حال شما بشه و به هر حال گناهی براتون نوشته نشه، هرچند که شاید اون مصالح و منافعی که نماز خوندن در وقت خودش در اوایل وقت خودش داشته باشه شما طبیعی است که ازش محروم خواهید شد، اما در اجر و ثواب و در گناه انشاءالله امیدوارم که شما گناهی براتون نوشته نشه. یک سوال دیگه انشاءالله و آن این که برادر میفرمایند که اگر قطعات وسایل نقلیه‌ای که اصلی نباشه ولی به خاطر قیمتش که خیلی ارزانتر از اصلی هست بخوایم به فروش برسونیم
آیا این گناه به حساب میاد یا خیر. رسول الله صلی الله علیه و در این امر میفرمایند که در امر به هر حال معامله کردن و خرید و فروش اینا میفرمایند که البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، یعنی فروشنده و خریدار در اینها اختیار دارن که معامله رو ادامه بدن، یعنی به پایان برسونن، یا اینکه از همدیگه جدا بشن و باطل کنن و به هر حال فسخش کنن تا زمانی که از همدیگه جدا نشدن. دنباله اون میفرماید که فان صدقا و بینا بورک لهما فی بیعهما، اگر اینها با همدیگه صادق باشن و عیوب کار رو به همدیگه مطلع بدن، خداوند در معامله اینها برکت قرار میده. و اگر اینها دروغ به همدیگه بدن و عیبها رو بپوشونن و برای همدیگه بیان نکنن، اینها برکت ازشون چیه؟ ازش محو میشه، برکت ازش میفته، معاملشون بی برکت خواهد بود. اینه که شما نبایید که برادرتون رو به هر حال کلا سرش بدید، بگید که آقا این وسایلی که من دارم وسایل اصلی هست و این یکی وسایل نقلی هست، اما این به عنوان مثال 10 میلیونه، اما این 2 میلیونه، حالا برمیگرده به خودت. این صداقت هست و این درسته و این صحیح هست. اما اینکه اصلی رو به عنوان نقلی رو به عنوان اصلی خرید و فروش بشه، این حرام است و جایز نیست. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده، وقتی نداریم. حالا اگر نیاز باشه در برنامه‌های بعدی ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.